200مین پرونده جنایی در این چنله. یه جورایی عددش رند و خاصه و داره بهمون میگه ما تا الان با هم 200 بار جنایت‌های مختلف رو بررسی کردیم. 200 بار عصبی شدیم، هرس خوردیم، خندیدیم و یا حتی بغض کردیم. برای همین دلم میخواست پرونده امروز یکم خاص‌تر باشه و میخوام کیسی رو براتون کاور کنم که خیلی عجیبه. یعنی ببینید خیلی عجیبه. اوکی، کیسی که هی آدم با خودش میگه مگه میشه، آخه چطوری، مگه داریم. ماجرای این کیس انقدر غیر عادیه که ترجیح میدم بیشتر از این توی اینترو راجبش صحبت نکنم و یک راست بریم سر اصل داستان. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید میتونید همین الان چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. قبل از شروع پرونده 2 مورد رو باید بهتون بگم. یک، بهتون پیشنهاد میکنم از من به شما نصیحت، موقع دیدن این کیس هیچ گونه غذایی نخورید. پرونده امروز اصلا مناسب خوردن غذا یا هله هوله نیست. 2 تا انتهای ویدیو همراه من باشید چون یه چیز هیجان انگیز دارم آخر ویدیو. میخوایم با یک آقای آشنا شیم به اسم کارل تنزلر. توی سال 1877 در درزدن آلمان به دنیا آمد. اما خب پرونده ما توی آلمان در جریان نیست و میخوایم جلوتر بریم وارد آمریکا شیم. کارل همراه خواهرش بزرگ شد. از همون بچگی کودک نابغه‌ای بود. به شدت کنجکاو و عاشق دنیای علم بود. برق، آزمایش‌های شیمیایی، ماشین‌های پرنده، ستاره شناسی و کلاً هر چیزی که به پدیده‌های ناشناخته جهان مربوط می‌شد برای این کودک هیجان انگیز بود. حتی وقتی که هنوز یک بچه مدرسه‌ای بود، یک عالمه واسه خودش کاردستی‌های جالب و کاربردی ساخته بود، چیزهایی که یک کودک توی دوران دبستان معمولاً نمیتونه درست کنه مگر اینکه خیلی باهوش باشه. اطلاعات بیشتری از دوران کودکی و نوجوانیش در دسترس نیست و برسیم به خط زمانی که کارل وارد دانشگاه میشه. تصمیم میگیره توی دانشگاه پزشکی بخونه. یه سری مدرک هم در طول تحصیلش میگیره ولی خب هیچ کدومشون اونقدر مدرک با ارزشی نبودن که بشه گفت کارل واقعا تبدیل به یک دکتر واقعی شد. پس این مهمه اینو در نظر داشته باشید. کارل یک چیزهایی از پزشکی میدونه اما نه اندازه یک دکتر واقعی و واقعا هم یک دکتر نیست. به گفته خودش توی اون دوران نه سیگار میکشیده، نه مشروب میخورده، نه هیچ کار خاص دیگه ای میکرده و کاملا غرق در درس خوندن و تحقیق بود. وقتی 24 سالش شد مدرک‌های نهاییش رو گرفت توی رشته‌های مختلف پزشکی، فلسفه، ریاضیات، فیزیک و شیمی و همه اون رو یک نابغه همه فن حریف میدونستن. اما خب یکی از دلایل از این شاخه به اون شاخه پریدن کارل که ما داریم خیلی واضح میبینیم این بودش که از این شخصیتایی داشت که هیچ وقت نمیتونست یه جا بند شه. حالا تو هر چیزی، مثلا از آلمان به هند سفر کرد، بعد از اونجا رفت سیدنی درست قبل از شروع جنگ جهانی اول. توی استرالیا کار دولتی پیدا کرد، هم مهندس برق بود هم کارشناس اشعه ایکس. یعنی هر چیزی که فکرشو بکنید این آدم بلد بود. حدود 10 سال اونجا موند تا اینکه سال 1914 جنگ شروع شد و اون موقع کارل داشت شکار میکرد، داشت یک هواپیمای مخصوصی میساخت که روی یک اقیانوس بزرگی بتونه از این هواپیما استفاده کنه و همون موقع انگلیسی‌ها گرفتنش و انداختنش تو کمپ زندانی‌ها. اینکه دقیقاً برای چی کارل رو دستگیر کردن، برای چی زندانیش کردن و خب یک چند سالی رو این آدم زندانی بود، اسیر بود، اصلا مشخص نیست. معلوم نیست که داشت واقعاً چیا درست میکرد، با چه افرادی در ارتباط بود یا توی چه پروژه‌های خاصی دست داشت. شاید هم هیچ کدوم از اینا نبود و این آدم فقط یک شخص بد شانس بود. ولی بعد از پایان جنگ توی سال 1918 از اونجایی که همه زندانی‌های سابق رو باید از استرالیا خارج می‌کردن، یعنی این زندانی‌ها باید استرالیا رو ترک می‌کردن، کارل رو هم دیپورت کردن به هلند. تصمیم میگیره که دوباره مادرش، خانواده‌اش رو پیدا کنه چون خب از زمان شروع جنگ تا اون موقع، یعنی تا زمانی که دیگه جنگ تموم شده، هیچ خبری ازشون نداشت. برای همین برمیگرده آلمان و پیداشون هم میکنه و 2 سال هم توی آلمان میمونه. سال 1920 با یک زنی آشنا میشه به اسم دوریس، با هم ازدواج میکنن و 2 تا دختر هم به دنیا میارن. اما 6 سال بعد، یعنی سال 1926
36 تصمیم گرفت که مهاجرت کنه. با خانواده‌اش با هم میرن آمریکا. توی فلوریدا ساکن میشن. جایی که خواهر کارل هم قبلتر اونجا رفته بود، راضی بود و خب کارل هم حالا با خانواده‌اش رفته بود اونجا. و حالا اینجا رو داشته باشید. فقط یک سال بعد از مهاجرت به آمریکا، کارل بی هیچ توضیحی یه شب یهویی کل خانواده‌اش رو ول میکنه و میره به یه شهر دیگه. توی اون شهر توی یک بیمارستان دولتی مشغول به کار میشه، به عنوان رادیولوژیست شروع میکنه کار کردن. اما این بار اسم خودش رو یه جورایی عوض کرده بود. کنار اسمش لقب کنت گذاشته بود. و این چرا عجیبه؟ چون کارل هیچ وقت ریشه اشرافی یا لقب رسمی نداشت، اما الان یهویی تصمیم گرفته خودش رو کنت صدا کنه. برای دوستانی که نمیدونن، کنت یک لقب اشرافی توی اروپا محسوب میشه، یه چیز تو مایه‌های مثلا لورد یا دوکه. معمولا فقط آدمایی که واقعا از یک خانواده اشرافی بودن میتونستن همچین لقب‌هایی رو دریافت کنن، ولی خب کارل از همچین خانواده‌ای نبود و این لقب رو الکی به خودش اضافه کرده بود. حالا اینکه کارل بدون هیچ دلیلی همچین اسمی رو برای خودش ساخته نشون دهنده چیه؟ نشون میده که کارل دنبال پرستیژ، کارل دنبال اینه که بزرگتر و مهمتر نشون داده بشه به بقیه. کارل دلش میخواد بهش توجه بشه، دلش میخواد همه فکر کنن این آدم خیلی مهمتر از اون چیزیه که در حال حاضر هست. و این تغییر اسم مهمه و میخوام بهش توجه کنید، چون ما توی پرونده های جنایی بهمون ثابت شده معمولا مردهایی که اسمشون رو عوض میکنن تا مقام و احترام بیشتری به دست بیارن همونهایی هستن که شخصیت های مغرور و خودشیفته‌ای دارن. و خب کارل هم از این دسته جدا نیست. به علاوه اینکه کارل کلاً همیشه آدم اسامی مختلف بود، یعنی این بار اولش نبود که داشت اسمش رو تغییر میداد و دروغ به بقیه میگفت. توی برگه شهروندی آمریکا اسمش یه چیز دیگه ثبت شده بود. توی سند ازدواج آلمانیش اسمش یه چیز دیگه بود و الان هم به خودش یک عنوان و لقب کاملا متفاوتی داده بود. خلاصه این آدم هویت‌های مختلف زیاد داشت. آدمایی که میشناختنش میگفتن یه جورایی شخصیت ویردی داره و خب راست هم میگفتن. کارل به شدت مغرور و خودشیفته بود و خیلی نظرهای خاص خودش رو داشت. از اینایی بود که میگفت فقط نظر من درسته و نظراش هم واقعا نمیدونم میشه گفت عجیبی یا خاص بود. ولی خب عامیانه بخوام بگم نظراش شخمی تخیلی بود. تو خط زمانی که پرونده ما در جریانه، کارل توی بخش سل بیمارستان کار میکنه و سل بیماریه که هیچ درمانی براش وجود نداشت اون زمان. حالا اینو داشته باشید، با وجود اینکه درمانی برای سل وجود نداره، کارل ادعا میکرد که من درمان سل رو بلدم و میتونم همه بیمارها رو خوب کنم. اما خب هیچ وقت مدرک یا عملی پشت این حرفاش نبود. یعنی تا به اون روز یه دونه بیمار سل رو هم نتونسته بود خوب کنه. تا اینکه برسیم به 22 اپریل سال 1930 وقتی که سر کار بود و با یک دختر 22 ساله‌ای روبرو شد. دختری به اسم ماریا النا میلاگرو دهویوس که همه بهش هلن میگفتن و منم از اینجا بعد همون هلن رو صدا میکنم. هلن اصالتاً کوبایی آمریکایی بود. سال 1909 توی فلوریدا به دنیا آمده بود و یک دختر زیبایی بود با چهره خاص، استانداردهای زیبایی اون زمان رو داشت. پدرش یک سیگار پیچ معروف بود و مادرش به شغل خونه‌داری مشغول بود. هلن دو تا خواهر بزرگتر هم داشت به اسم نانا و سیلیا و ما گفتیم روز 22 اپریل روزیه که هلن با کارل آشنا میشه. حالا چطوری؟ هلن رو به خاطر بیماری سل آوردن بیمارستان، همون جایی که دقیقاً کارل داشت کار میکرد. گفتیم تو بخش سل کار میکرد دیگه. و از همون لحظه اول که کارل هلن رو دید مجذوب شد. یه چیز تو مایه‌های واقعاً عشق در نگاه اول. البته دلیلش فقط اون زیبایی منحصر به فردی که هلن داشت نبود، بلکه به خاطر یک ماجرای عجیبی بود که از دوران بچگی کارل یه جوری کارل رو درگیر کرده بود. حالا ماجرا چی بوده؟ کارل ادعا میکنه، میگه من وقتی 12 سالم بود و توی آلمان زندگی میکردم یه جور پیشبینی، یه حالت رویاهای مرموز داشتم و توی این رویاها اجدادم جلوی من ظاهر میشدن. یکی از این اجداد یک خانومی بود به اسم آنا که میگفت سالها روحش توی خانوادگیمون پرسه میزد. حالا توی این رویاها این آنا خانوم یک زنی رو به کارل نشون داده و بهش گفته که ببین قرار این زن عشق سرنوشتت باشه، عشق زندگیت باشه. یک زنی که چهره متفاوت و عجیبی داشت، موهای تیره و زیبایی داشت و به گفته کارل این زنی که آنا همون جدش بهش نشون داده اصلا ظاهرش یه جور خاصی بود که با کلمات نمیشد توصیفش کرد. و الان کارل هلن رو دیده با همون موهای تیره و صورت خیره کننده زیبایی خاص و مطمئن شده که این زن همونیه که جد من توی دوران کودکی و
نوجوانی به من معرفیش کرده. این همون زنیه که من توی رویاهام دیدم. برای کارل دیدن هلن یک definite sign بود. اما خب یک واقعیتی هم این وسط وجود داره که نمیتونیم ازش عبور کنیم. اون همین که هلن یک زن متأهل بود. البته متأهل بودن هلن هم خودش یک داستان عجیب داره. چند سال قبلتر توی سال 1926 هلن با یک مردی به اسم لوئیس ازدواج میکنه. تلاش میکنن که با هم بچه دار شن، اما خب هلن دچار سقط جنین میشه. این سقط جنین برای لوئیس خیلی غیر قابل تحمل بود. یه حالتی که انگار دست خود هلن بوده که این اتفاق افتاده و یه حالتی که انگار هلن اصلا از این موضوع آسیب ندیده، فقط لوئیس خیلی سختش بوده. لوئیس فقط احساساتش جریحه دار شده و این میشه که لوئیس بدون اینکه طلاق بگیره از هلن برای همیشه ترکش میکنه و میره. من فکر میکنم لوئیس دنبال بهانه بود. حالا سقط جنین اتفاق نمیافتاد، میگفت چایی سرده. چایی اوکی بود، میگفت چرا دم خر درازه. خلاصه لوئیس هلن رو ترک میکنه و کلا میره سمت میامی. لوئیس بعد از ترک کردن هلن میره میامی و دیگه هم هیچ خبری ازش نمیشه. اصلا انگار نه انگار که من یک همسری دارم، من یک زندگی داشتم، هیچی. پس الان آن پیپر هلن یک زن متأهله، اما خب عملا داره تنها زندگی میکنه و این یک زن مجرده. میدونید یک حالت پیچیده و عجیبیه و خب اون زمان هم مثل الان نبود که طرف بذاره بره شما بتونی خیلی راحت قیابی طلاق بگیری. کلا پروسه دیورس و نمیدونم بریک اپ و اینا به خاطر اون جامعه بسیار بسیار سنتی و مرد سالار خیلی برای زنها سخت‌تر بود. مثلا اگر همین کار رو هلن میکرد بلا استثنا بهش برچسب هرزگی میزدن. حالا اینم مثلا بماند که یک زن به خودش این جسارت رو نمیداد که همسر یا بچه‌هاش رو ترک کنه و بره، ولی خب یک مرد میتونست راحت این کارو بکنه، از عواقبش هم فرار کنه. خب یه چیز دیگه هم ما باید توجه کنیم که گفتیم هلن تو این خط زمانی که کارل رو دیده فقط 22 سالش بوده. پس یعنی موقعی که با لوئیس ازدواج کرده سنش خیلی کم بوده. به علاوه اینکه کلا سن ازدواج توی اون زمان خیلی پایین بود و الان هم که اومده بیمارستان چون سل گرفته فقط و فقط 22 سالشه. خب خیلی جوونه. حالا اینجا رو داشته باشید. کارل چند سالشه؟ 55 ساله. یعنی یه ایج گپ 33 ساله داشتن این دو نفر. شوگر ددی. با این حال کارل به شدت شیفته هلن شده بود، جوری که به مرز ابسشن رسیده و تنها چیزی که براش مهم نیست این فاصله سنی است. همونطور که گفتیم توی اون دوران سل حکم مرگ مطلق رو داشت و هیچ درمانی براش وجود نداشت. برای همین هلن بعد از مدتی تصمیم میگیره بیمارستان رو ترک کنه و برگرده خونه خانوادگیش، پیش پدر و مادر و خواهرش، باقی روزهای عمرش رو کنار اونا بگذرونه. اما کارل اصلاً حاضر نبود اینو بپذیره. براش غیر قابل قبول بود که عشق زندگیش رو از دست بده. براش مهم نبود که این عشق یک طرف است. براش مهم نبود که هلن اصلا متوجه این علاقه نشده. اون خودش رو ناجی هلن میدونست، کسی که باید نجاتش بده. برای همین شروع میکنه رسما عشقش رو به هلن ابراز کردن. شروع میکنه براش جواهرات مختلف خریدن، لباس، هدیه‌های مختلف. یعنی رسما هلن رو تو هدیه‌های مختلف غرق میکرد. اما خب نکته اصلی اینجا بود که هلن هیچ علاقه‌ای به این آدم نداشت. حتی خانواده هلن هم میگفتن هلن هیچ علاقه‌ای به کارل نداره. هلن بارها و بارها به طور مستقیم و غیر مستقیم و حتی از طریق خانواده‌اش جواب رد داده بود به کارل. اما این جواب رد دادنه بسیار بسیار محترمانه بود، چون نمیخواست باعث دردسر بشه و این نشون میده ریجکشن سنسیتیویتی قدمت طولانی داره در مردها. همین که توی اون دوران هم هلن میترسیده که من حتی اگر جواب رد میخوام به یک مردی که ازش خوشم نمیاد، حالا چون باب میلم نیست، چون من متأهلم، چون این آدم 33 سال از من بزرگتره، آره به خاطر همه اینا من میخوام بهش جواب رد بدم، باید حواسم باشه انقدر محترمانه باشه که یه وقت این مرد بهش بر نخوره، ایگوش پودر نشه بریزه زمین، یه وقت بلایی سر من نیاره. ولی خب اگر فکر کردید کارل به کیف و کفشش میگیره این جوابهای ردو، اشتباه میکنید. داداشمون خیلی بی شخصیت تر از این حرفا بود. کارل تو خونه خودش شروع میکنه به درست کردن معجونهای مختلف، داروهای دستساز و نوشیدنیهای متفاوت برای اینکه هلن رو خوب کنه، درمان کنه. حالا من واقعا نمیدونم چه چیزهایی درست میکرد و این معجونهای دستسازش چیا بودن، با توجه به چیزهایی که از شخصیتش میدونم و جلوتر میخوام به شما بگم. امیدوارم این معجونها توسط کثافتکاری ساخته نشده باشن. اوکی، یه هینت بهتون میدم. ببینید
کارل یک شخصیت نمیدونم واقعا عجیبی داره و از این جای بعد شما میخواید هی پشت سر هم بیشتر و بیشتر سورپرایز شید. واسه همین من اصلا به معجونای دستسازش اعتمادی ندارم. یعنی حس میکنم از ایناست که حتی معجون درست میکرد توش توف مینداخت. نمیدونم، خیلی بهش بد دلم. حالا جلوتر میفهمید. خب obviously هیچ کدوم از این معجون‌ها و داروهای دستساز و نمیدونم شاش شتر و اینا جواب نداد برای درمان هلن و همچنان اون درگیر سل بود. چون سل با این چیزها درمان نمیشه. چیکار میکنه؟ پا رو فراتر میذاره. میره از بیمارستانی که داخلش کار میکرد یه سری دستگاه اشعه ایکس و کلی تجهیزات برقی و پزشکی میدوزه. همه رو میاره خونه خودش که بتونه هلن رو باهاشون درمان کنه. توی خونش یک اتاق درمان یه همچین حالتی برای خودش ساخته بود. اما پشت تمام این رفتارش چیزی به جز ابسشن نبود. خب میدونم الان بعضیاتون ممکنه این سوال تو ذهنتون بیاد که نه، این مرد عاشق بود، این عشقه، چرا میگی ابسشن؟ حسی که کارل نسبت به هلن داشت اصلاً با تعریف عشق سالم و نرمال جور در نمیاد. در عشق واقعی وقتی که یک آدمی طرف مقابلش رو بی نهایت هم دوست داشته باشه، با تمام جون و دل بخوادش، به خواسته ها و مرزهای طرف مقابلش احترام میذاره، بله حتی اگر تا حد مرگ بهش علاقه‌مند باشه. حالا خواسته و مرزهای هلن چیا بودن؟ این که از من دور شو ای پیرمرد آلت پریش. ولی کارل داره چی میگه؟ میگه دیر هلن، به کیفم که تو منو نمیخوای، مهم اینه که من تو رو میخوام و همین بسه. در روانشناسی هم خیلی تفاوت هست بین لاو و ابسشن. عشق همراه با احترام، پذیرش کلمه نه و اولویت دادن به خوشبختی طرف میاد. ابسشن یا همون وسواس همراه با کنترلگری، نادیده گرفتن کلمه نه و تلاش برای مالکیت طرف مقابل، حتی شده به زور میاد. در نهایت با وجود تمام تلاش هایی که کارل میکنه، تمام این یک طرفه به قضیه نگاه کردن، تمام آزمایش های عجیب و غریبش و بلا بلا بلا، هلن توی 25 اکتبر توی سال 1931 از دنیا میره، فوت میکنه. و خب مرگش برای کارل میشه گفت بزرگترین ضربه‌ای بود که تا اون لحظه تو زندگیش حس کرده بود. یه چیزی هم من اینجا دوباره بهتون یادآوری کنم و بعد عبور کنم، اونم این که کارل همچنان متأهله و خانواده‌شو ول کرده. کارل به جای اینکه واقعیت رو قبول کنه که هلن یک مریضی گرفته بود و این مریضی توی این خط زمانی که ما داریم زندگی میکنیم غیر قابل درمانه و بر اثر این مریضی فوت کرده، خانواده هلن رو مقصر میدونست. به خانواده هلن گفت شماها جاهلید، بی‌ادبید، قدر زحمت‌های من رو ندونستید و نذاشتید من دخترتون رو درمان کنم. در حالی که خب کاملا معلوم بود چرا خانواده هلن هم از این پیرمرد خوششون نمی اومد. اولا که این آدم یک مرد 55 ساله‌ایه که داره به یک دختر 22 ساله‌ای ابراز عشق میکنه. بعدم این که خود هلن هم بارها گفته با من این آدم خوشم نمیاد. و دخترشون توی حالت بلا تکلیفی بود، یعنی متأهل بود ولی داشت مجردی زندگی میکرد چون شوهرش گذاشته بود رفته بود. معلومه با وجود تمام اینها و این پکیج خانواده طرف خوشش نمیاد از اون یارو. بارها خانواده هلن دیده بودن که هلن هیچ علاقه‌ای به کارل نداره و فقط به خاطر شرایط بدی که اون زمان وجود داشت، یعنی همون موضوع پررنگ بودن مرد سالاری و اینکه زنها خیلی حق این رو نداشتن که شریک‌های زندگیشون رو رد کنن یا اکسپت کنن، فقط به خاطر این چیزها نمیتونست بره و مستقیما از کارل به خاطر مزاحمت‌ها شکایت کنه. وگرنه شاید اگر مثلا الان بود یا حتی چند سال بعد از سال 1930، چون ما الان تو سال 1930 هستیم دیگه، شاید هلن اصلا از کارل شکایت میکرد. از اون طرف کارل به همه به دروغ میگفت که هلن به من وابسته شده بود. میگفت هلن به من التماس میکرد که کارل کمک کن زنده بمونم و نمیرم. اما خانواده هلن و همه شاهدها کاملا مخالف این روایت کارل بودن. میگفتن هلن هیچ حسی نسبت به این آدم نداشت. یعنی یک بار هم کسی ندیده بود که هلن یک لبخند کوچیکی به کارل بزنه. یه جورایی اصلا همیشه از کارل فراری بود. ولی خب کارل این رفتار رو برای خودش جور دیگه‌ای توصیف کرده بود. اونم این که میگفت هلن هیچ وقت مستقیم به ابراز عشق‌های من جواب نداده، به خاطر اینکه هلن خیلی با حیا بود و خجالتی بود. این جواب ندادناش از روی بیمیلی نبود. خب گفتیم بعد از مرگ هلن کارل رسما به یک فروپاشی روانی رسید و از نظر روانی خیلی به هم ریخت. البته آلردی به نظر من این آدم خیلی روان سالمی نداشت.
کسی که ادعا میکنه ارواح دارن با من حرف میزنن و من نمیدونم جدم و تو خواب دیدم و آینده رو برا من پیش بینی کرده و گفته که نمیدونم با یه دختری تو در آینده آشنا میشی و سلو بدون دارو میتونم درمان کنم. همچین آدمی روانش آلردی ناروان هست. ولی حالا از اینجا به بعد ما میخوایم چیزهای خیلی عجیبی از کارل ببینیم. میره خونه‌ای که هلن داخلش زندگی میکرد رو از خانواده هلن میخره، به خاطر اینکه اون خونه براش فقط یک خونه ساده نبود، براش حکم یک تمپل رو داشت. خونه رو میخره فقط به خاطر اینکه بتونه تو اتاقی باشه که تخت خواب هلن اونجا وجود داشته. هلن روی اون تخت میخوابیده و اون تخت بوی هلن رو میداده. یعنی شما ابسشن رو ببینید چقدر بالاست. اصرار میکنه که من خرج مراسم خاکسپاری رو میخوام خودم بدم. اولش خانواده هلن مخالفت میکنن، ولی خب اونجایی که ما کارل رو میشناسیم و این آدم مثلا نمیتونه جواب نه رو بشنوه، یک وسواسی داره روی کلمه نه، یک حساسیتی داره روی ریجکت شدن و اصلا نمیتونه همچین چیزایی رو قبول کنه، انقدر اصرار میکنه که در نهایت خانواده هلن قبول میکنن. اما اینا برای کارل کافی نبود و پا رو یک قدم فراتر هم میذاره. میگه که من میخوام برای هلن یک مازولیم بسازم. من نمیدونم توی ایران هم ما مازولیم داریم یا نه، فکر میکنم داشته باشیم، ولی خب برای دوستانی که نمیدونن اینو توضیح میدم. گریو یا قبر یعنی یه حفره توی زمین درست میکنن، جسد رو داخلش میذارن، بعدم روش خاک میریزن. همون چیزی که ما به شکل معمول توی خیلی از آرامگاه‌ها میبینیم. ولی مازولیم یک ساختمون یا سازه کوچیکه که جسد داخل تابوت داخلش نگه داشته میشه و دفن در خاک صورت نمیگیره. به جای اینکه جسد زیر زمین باشه، توی یک فضای بسته و بالای زمین قرار میگیره. بعضی وقتا این مقبره ها خیلی مجلل و بزرگ ساخته میشن، مثل مقبره تاج محل یا مقبره های سلطنتی اروپا. بعضی وقتا هم کوچیکن و فقط برای یک نفر یا یک فامیلی ساخته میشن. حالا برگردیم به کارل. کارل دنبال یه جور آرامگاه خاص بود برای هلن و همه هزینه هاش رو خودش داد. کارل نمیخواست هلن مثل بقیه آدم ها زیر خاک دفن شه. به نظرش خاک، رطوبت و آب میتونستن تابوت رو خراب کنن و جسد هلن رو از بین ببرن. یک وسواس خیلی عجیبی داشت که هر طور شده بود بدن هلن رو حفظ کنه. برای همین یک متخصص تدوین آورد تا قبل از گذاشتن جسد توی اون مازولیم بدن هلن رو آماده کنن و خب آراسته و شیک باشه. مازولیم رو ساخت. خانواده هلن هم که خب موافقت کرده بودن و یه جورایی هم داشتن با این دید نگاه میکردن که آخه چه مرد مهربونی و که دستت درد نکنه. نه مثل این که تو واقعا دختر ما رو دوست داشتی. ولی چیزی که نمیدونستن این بودش که اون مازولیم درسته درش قفله، ولی قفلش برای همیشه نیست و یه دونه کلید داره و تنها کلیدش هم دست خود کارله. کارل هر شب از اینجا به بعد به مدت 2 سال میرفت به مازولیمی که هلن داخلش بود. با خودش یک ماده‌ای میبرد و هر شب میزد به جسد هلن برای اینکه بتونه جسد رو حفظ کنه و جسد رو به فساد و پوسیدگی و تجزیه نره. ولی خب کارش خیلی ناشیانه بود و عملاً هیچ فایده‌ای نداشت. ولی کارل به اینا قانع نبود. کارل تلاش میکنه با یک لوله مخصوصی غذا وارد بدن هلن کنه، یعنی به جسد غذا میداد و یا حتی با دهن خودش اوکی اینجا واقعا دیسکاستینگه، با دهن خودش به زور یه سری از مایعات رو وارد بدن هلن میکرد. چرا؟ به خاطر اینکه میخواست هلن وزن بگیره، زنده تر به نظر بیاد. و این رو هم فراموش نکنید که جسد الان بو گرفته و کارل رسما داره کنار یک جسد تمام وقتش رو میگذرونه و من واقعا نمیتونم تصور کنم که این آدم چجوری این بو رو تحمل میکنه. کارل این کار رو هر شب انجام میداد، بدون وقفه، بدون یک روز رو میس کردن. هر شب پای ثابت اون مازولیم بود. تا اینکه یک ادعای عجیبی مطرح میکنه. میگه بعد از یه مدت هلن دیگه با من حرف میزد، من صدای هلن رو میشنیدم. واسه همین شروع کرده بود هر شب برای هلن آواز خوندن، داستان تعریف کردن. مخصوصا یک آهنگ اسپانیایی هلن خیلی بهش علاقه داشت، اون آهنگ رو خیلی براش میخوند و کم کم به این باور رسید که هلن از من خواسته من توی این مازولیم حس خوبی ندارم و منو از اینجا ببر بیرون و برگردون به خونه. پس یه شب توی اپریل سال 1933 کارل تصمیم میگیره جسد هلن رو از اون مازولیم بدزده و بیرون بیاره و ببره خونه. اون شب وقتی هوا تاریک میشه، کارل جسد هلن رو توی یک گاری میذاره، یواشکی از وسط آرامگاه رد میکنه تا کسی نبینه و بعد میبرتش خونه خودش.
الان 2 ساله که از مرگ هلن گذشته و فقط تصور کردن بوی جسدش توی اون حالت آدمو دیوونه میکنه. خب جسدی که 2 سال از مرگش گذشته باشه توی مرحله تجزیه وحشتناکی قرار میگیره. بذارید روند تجزیه رو با هم دقیق تر بررسی کنیم. روند تجزیه چند تا مرحله داره. بدن چند ساعت اول تا 1-2 روز فرش هست. خون ته‌نشین میشه، بدن سرد میشه و کم کم رو به سفت شدن میره. اما از بیرون هنوز ظاهر بدن طبیعی به نظر میرسه و این در حالیه که آنزیم‌های داخل بدن شروع به هضم بافت‌ها میکنن. بین 2 روز تا 1 هفته بدن شروع میکنه به باد کردن. به اصطلاح بهش بلوت میگن. دلیلش هم اینه که باکتریا گاز تولید میکنن. شکم و بدن ورم میکنه و تو این مرحله بوی تعفن خیلی شدید میشه. حتی ممکنه پوست تاول بزنه و خب تغییر رنگ میده. حدود 1 هفته تا 1 ماه تجزیه شروع میشه. مایعات بدن یا همون لیکوفکشن جاری میشه. بافت‌های نرم سریع از بین میرن و خب ما گفتیم جسد یک بوی تعفنی براش به وجود اومده دیگه. بعد از بوی تعفن اولین موجوداتی که سر و کله‌شون پیدا میشه کیان؟ مگس‌های عزیز. مگس‌ها این بوی تند رو از کیلومترها دورتر حس میکنن. میان روی جسد مخصوصا از طریق جاهایی که مرطوبه یا باز مثل دهن، بینی، گوش، چشم یا زخم‌هایی که روی بدن به وجود اومده. حتی از طریق اندام‌های جنسی تخم ریزی میکنن و این مرحله یک مرحله‌ایه که بوی تعفن رو به اوج خودش میرسونه. 1 ماه به بالا هم بیشتر بافت‌های نرم دیگه نابود شدن. بدن یا نیمه اسکلتیه یا فقط کمی از بافت‌ها براش باقی مونده. بوی تعفن مقداری کمتر میشه چون خب دیگه چیزی برای تجزیه اونقدر نمونده. و با تمام چیزهایی که ما از مراحل تجزیه گفتیم، کارل کنار جسد هلن بود و از دهن خودش مایعات میریخت تو دهن هلن و به این بدن، به این جسد دست میزد و کنارش میشست، بغلش میکرد، نازش میکرد، کنارش میخوابید، براش لالایی میخوند. برای همین مراحل تجزیه رو گفتم که شدت بو رو بتونید قشنگ درک کنید. حالا بعد از 2 سال میشه گفت که چیز زیادی از هلن به جز اسکلت باقی نمونده. با این حال کارل شروع میکنه به بازسازی کردن هلن. کارل دلش میخواست هلن دوباره اون ظاهر قبل از مرگش رو در واقع داشته باشه. یعنی ببینید اصلا این آدم هیچ جوره نمیخواست قبول کنه که بابا مرده، رهاش کن، ولش کن. توی حیاط خونش یک بخشی از یک هواپیمای قدیمی رو داشت و اونو تبدیل کرده بود به یه جور آزمایشگاه دستساز. جسد هلن رو برد همونجا گذاشت و شروع کرد به کارهای عجیب. استخوناشو با سیم پیانو و چوب لباسی به هم وصل کرد تا اسکلتش سر پا بمونه. چون چشمای هلن از بین رفته بودن و گود افتاده بودن، براش چشم شیشه‌ای درست کرد. این چشم شیشه‌ای، چشم مصنوعی ها رو توی حدقه گذاشت تا صورتش حالت طبیعی پیدا کنه. شکم و قفسه سینه‌اش رو هم با یه سری پارچه کهنه پر کرد تا بدنش توی حالت پر و طبیعی داشته باشه. اما خب با گذشت زمان بدن هلن هی داشت بیشتر و بیشتر از بین میرفت و پوستش تقریباً کامل تجزیه شده بود. کارل برای جایگزین کردن پوست هلن از ابریشم ژاپنی استفاده کرد. این ابریشم ها رو توی موم و یه سری گچ خاص خیس کرده بود و یه جورایی عملاً با این کارش یه حالت خمیر کاغذی درست کرده بود و بدن هلن رو باهاش پوشونده بود به امید اینکه دوباره شکل پوست پیدا کنه بدن هلن. برای موهای هلن هم دست به کار عجیبی میزنه. یه کلاهگیس درست میکنه از موهای مادر خودش. اون زمان خیلی ها وقتی عزیزی رو از دست میدادن، بعد از مرگش به عنوان یادگاری یک رسم عجیبی بود که بخشی از موهاش رو بر میداشتن. بهش هم میگفتن مورنینگ هیر آرت. البته مورنینگ MOR نیستا، با OU نوشته میشه. بعد جسد هلن رو با دستکش، جوراب ساق بلند، جواهرات و همون لباس هایی که روز مرگش تنش بود مرتب میکنه، زیبا میکنه. حالا معلوم نیست دقیقاً چطوری اون لباس ها رو به دست آورده بود. شاید با همون لباس ها هلن دفن شده بوده و کارل دوباره تونسته از اون لباس ها استفاده کنه. و یه کار عجیب دیگه ای که میکنه، چند تا دیت ماسک از چهره هلن میسازه. دیت ماسک یعنی قالبگیری از صورت فردی که تازه فوت کرده تا شکل چهرش رو بتونن حفظ کنن. و این کاری بود که کارل داشت میکرد و اون فقط یه دونه دیت ماسک نساخت، چندین و چند ماسک درست کرده بود به امید اینکه شاید به کارم بیاد در آینده. بعد از اینکه تمام این کارا رو کرد و تونست یک شکل نسبتاً طبیعی به جسد هلن بده، آورد و گذاشت رو تخت خودش. دیگه از این به بعد جای هلن رو تخت خودش بود. 7 سال تمام، 7 سال کنار جسد هلن با این شکل و شمایل میخوابید، بیدار میشد، میبوسید
میبوسیدش، تاچش میکرد و حتی باهاش سکس میکرد. بله، به جسد هلن تجاوز میکرد. کارل رسما با این جسد مثل یک زن واقعی و زنده رفتار میکرد. حال به همزن ترین بخش ماجرا به نظر من اینجاشه که به هلن یک ماده‌ای زده بود برای مومیایی کردنش. و وقتی میگم ماده زده بود یعنی سر تا پای هلن پر از این ماده بود. و خب کارل یه سره داره خودشو به این جسد میمالونه، یعنی مدام اون مایه‌ای که برای مومیایی کردن به هلن زده و حالا اون بو و کثافتی که خود جسد میگیره، همه اینا رو داره به صورت و لب و دست و ریش و بدن خودش هم میماله. و کارل واقعا با این موضوع اوکی بود. کثافت چرک. احساس میکنم کارل خیلی بومی داد. کارل میگه که یه وقتا هلن بیدار میشد، میشست، چند لحظه این ور اون ور رو نگاه میکرد، بعد دوباره میمرد. میگه حتی هلن بعضی وقتا با من حرف میزد و کارهایی که من دارم رو بدنش میکنم رو تایید میکرد. میگفت آره اوکی، من راضیم این کارا رو بکنی. اما بذارید بخش دارک ماجرا رو بگم، اونم این که کارل چجوری با این جسد رابطه جنسی برقرار میکرد و به جسد هلن تجاوز میکرد. کارل با یک لوله کاغذی یک واژن مصنوعی برای این جسد درست کرده بود و خب از این طریق خیلی راحت بهش تجاوز میکرد. و بازم تکرار میکنم 7 سال داشت به این شکل از جسد این زن سوء استفاده میکرد. و فراموش نکنیم هلن دختری بود که وقتی زنده بود هیچ علاقه‌ای به این آدم نشون نداده بود. تصور کنید از یه مردی بدتون بیاد و بعد بمیرید و بعد از مرگ اون مرد جسدتون رو هم رها نکنه، جسد رو بدزده، بیاره خونه و به مدت 7 سال هم به بدنتون تجاوز کنه. از اون بوی وحشتناک هم که دیگه هیچی براتون نگم دیگه. 2 سال توی مازولیم، 7 سال بعد آوردتش توی خونه. یعنی این جسد الان در مجموع 9 ساله که پوسیده. کارل خیلی تلاش میکرد از جایی به بعد با عطر و مواد ضد عفونی کننده این بو رو بپوشونه، ولی خب فایده نداره، واقعا فایده نداره. اگه قرار بود بوی جسد و بوی مرگ انقدر راحت از بین بره، خیلی از قاتل‌ها تو پرونده‌های جنایی اصلا دستگیر نمی‌شدن. چون ما خیلی کیس‌ها رو با هم بررسی کردیم که قاتل فقط به خاطر بوی بدی که از خونش می اومده لو رفته. تو خونه کارل هم همینطوری بود. این بوی تعفن با بوی عطر قاطی می‌شد و یه چیز تو مایه‌های کسیه که مثلا ماه‌هاست حموم نرفته، بدنش به شدت بوی بد میده. بعد به جای اینکه بره حموم تلاش میکنه که با مثلا ادکلون و عطر و اینجور چیزا خودش رو خوش بکنه. یک ترکیب واقعا زننده که وضعیت رو بدتر میکنه. کم کم همسایه‌ها و مردم شهر متوجه یه سری چیزای عجیب راجع به کارل شدن. خسته نباشید واقعا بعد 9 سال. مثلا اینکه خیلی‌ها میگفتن از خونه اون پیرمرد گوشه‌گیر یک بوی خیلی بدی میاد. اما چیز عجیب تری که بقیه میدیدن و بیشتر از این بوی راجبش صحبت میکردن، گاسیپ میکردن، این بودش که کارل رو میدیدن یه وقتا تو شهر داره میچرخه، مثلا حالا تو مغازه‌های مختلف و بین دستفروش‌ها و اینا، و داره عطر، لباس زنونه و یه سری چیزهای غیر عادی، یه سری آیتمزی که اصلا مخصوص یک مرد نیست، اینها رو خریداری میکنه. و این در حالی بود که همه میدونستن این آدم تنها داره تو شهر زندگی میکنه. حتی یه بار یه پسر بچه از پنجره خونه کارل اونو دیدش که داره با جسد هلن میرقصه، ولی چون بدن هلن شبیه یک عروسک بزرگ و خیلی مصنوعی شده بود، بچه هم به خودش فکر کرده که این یک عروسک غول‌پیکره. اما از اونجایی که در دروازه شهر رو میشه بس اما در دهن مردم رو نمیشه بس، گاسیپ و شایعه ها کم کم پیچید و رسید به گوش کی؟ به گوش یکی از خواهرهای هلن به اسم نانا. نانا این حرفا رو شنید، مستقیم میره دم خونه کارل تا همه چیز رو خودش یه دور چک کنه و خیالش راحت شه که اوکی اینا واقعا شایعه است و واقعیت نداره. رسید دم خونه کارل، از پشت پنجره داخل رو نگاه کرد و دید کارل در حال رقصیدن با یک عروسک خیلی غول‌پیکریه که در واقع چهره و لباسهای این عروسک کاملا شبیه خواهرشه. نانا در حالی که واقعا وحشت کرده بود همون لحظه پلیس رو خبر کرد. مامورای پلیس رسیدن و سریع متوجه شدن که اون عروسک در اصل جسد هلنه. خب کارل بلافاصله به جرم سرقت جسد و تخریب عمدی قبر دستگیر شد. میبرنش برای بررسی‌های روانپزشکی و مشخص شد که از نظر قانونی کاملا عاقله و تو شرایطیه که میتونه محاکمه شه. ولی اگر فکر کردید سورپرایز کردن‌های کارل تموم شده، سخت در اشتباهید. کارل به نیروهای پلیس و توی دادگاهش میگه که آره من جسد هلن رو برداشتم، یعنی اعتراف میکنه که این کار رو کردم، میگه دوستش داشتم و حتی میگه نقشه نهاییم هم این بود که جسد هلن رو بتونم بفرستم فضا.
حرف دقیقش این بود: میخواستم جسد هلن رو ببرم بالا در فضا تا پرتوهای کیهانی از بافتهای بدنش عبور کنن و اون دوباره بتونه به فرم خفته زنده برگرده. خب الان کارل رو چند ماه انداختن زندان در انتظار محاکمه و دادگاهشه که حرص درارترین بخش پرونده اینجا اتفاق میافته. کارل به خاطر یک قانونی آزاد میشه، قانون Statute of Limitations. این قانون توی بعضی از کشورها برای بعضی از جرم‌ها وجود داره. یعنی قانون میاد یک بازه زمانی خاصی مشخص میکنه برای مثلا بعضی از جرم‌ها و اون بازه زمانی اینه که فقط توی اون مدت میشه یک نفر رو به خاطر اون جرم محاکمه کرد. مثلا اگر کسی یک جرمی مرتکب شد و تا 5 سال بعد از ارتکاب اون جرم دستگیر نشد، دیگه بعدش دادگاه نمیتونه دستگیرش کنه، دیگه نمیتونن اجازه محاکمه بهش بدن. حتی اگر توی سال 6 خودش بره و رسما اعتراف کنه بگه من فلان جرم رو کردم، چون از اون تایم گذشته دیگه پیگرد قانونی نداره. و برای کارل هم جرم‌هایی مثل سرقت جسد، تخریب قبر، تجاوزی که به جسد کرده بود و تمام اینا شامل همین قانون میشد. چون الان 9 سال از این ماجرا گذشته و خب دیگه همه چیز تموم شده از نظر قانون. قانون میگه ما قبل از این 9 سال باید کارل رو دستگیر میکردیم، الان دیگه گذشته. پس قانوناً پلیس اجازه این رو نداره که کارل رو دادگاهی کنه. obviously این قانون تو همچین کیسایی بیشتر شبیه جایزه دادن به اشخاص مجرمه و خب این اتفاق هم افتاد. وقتی که کارل آزاد شد نه تنها شرمنده و پشیمون نبود، بلکه برعکس شروع کرد همه جا جار زدن که وای رسانه ها از من یه هیولا ساختن. حتی به خانواده هلن حمله کرد. گفت نانا خواهر هلن فقط از سر طمع پلیس رو خبر کرده چون دنبال جواهرات هلن بوده. و ببینید بذارید یه چیزی بگم داغ دلتون تازه شه. کارل برای جسد معشوقش هم جواهرات می‌خرید ولی اکس شما پول آب معدنی رو باهاتون حساب کرده بود. پروندهش منفجر شد تو رسانه‌ها چون واقعا هم داستان عجیبیه. وقتی خبرش پخش شد دیتیلز، تمام جزئیات همه فکشون افتاده بود زمین. چون ببینید جزئیات این داستان به قدری عجیب و غیر عادی بود که هیچ کس باورش نمیشد اینا واقعی ان. و کلا این داستان خیلی جنجالی شد، به حدی جنجالی شد که بعد از کشف جسد به جای اینکه مستقیم ببرن و بدن هلن رو دفن کنن، بدنش رو توی یک سالن مخصوصی عملاً به نمایش گذاشتن. مردم از روی موربید کریاسیتی یا همون کنجکاوی بیمارگونه صف میکشیدن تا جسد هلن رو ببینن. حالا این کنجکاوی بیمارگونه ای که ما گفتیم مثلا چیه؟ این حس زمانی به وجود میاد که آدم‌ها به چیزای ترسناک، وحشتناک یا حتی چندشاور یک علاقه خاصی نشون میدن. در واقع از روی کنجکاوی میخوان بدونن که چی شده، ببینن، بشنون. مثل وقتهایی که یک تصادفی توی خیابون اتفاق میفته و همه وای میسن که تماشا کنن. میدونن که یه ماشینی چپ کرده، میدونن که ممکنه یک جسد ببینن، میدونن که تصویر یا صحنه دلخراشه، ولی باز هی این ور اون ور اینجوری سر و دست میشکنن که ما ببینیم اون صحنه رو. یا مثلا خوندن پرونده های قتل یا دیدن عکس های جنایی. چرا؟ چون فقط ذهنت کنجکاوه. این صف کشیدن مردم برای دیدن جسد هلن هم دقیقاً همین بود. اصلا از روی احترام نبود، بلکه فقط برای این بود که بتونن اون حس کنجکاویشون رو نسبت به چیز وحشتناکی که دارن میبینن ارضا کنن. این چیزی که داریم ازش صحبت میکنیم نه بیماریه و نه دیسوردر، بلکه یک حس یا گرایش طبیعی انسانه. همه ما یه جورایی به چیزهای تاریک و ترسناک یا عجیب جذب میشیم. توی روانشناسی بهش میگن سایکولوژیکال فنومنون. دلیلش هم اینه که ذهن انسان همیشه دنبال چیزهای ناشناخته، چیزهایی که ممکنه تهدیدی براش باشن، چیزهایی که ممکنه خطر براش به وجود بیارن، دنبال اینا بوده که بتونه اون خطری که براش به وجود میاد رو بهتر درک کنه. یه جور مکانیزم بقاست. ولی اگر این حس خیلی شدید بشه، یعنی مثلا یه کسی دائما دنبال دیدن تصاویر خشن باشه یا توی لول های بدتر یه کسی از اون خشونت لذت ببره، اون وقت دیگه
نشون دهنده یک مشکل عمیق‌تره، مثل اختلالات سایکوپاتیک یا پارافیلیا. نزدیک به 7000 نفر رفتن اونجا فقط برای تماشای جسد هلن. یعنی بعد از 9 سال سوء استفاده کارل هنوز هم بدن هلن آرامش نداشت. تازه بعد از این نمایش وحشتناک بالاخره دفنش کردن. اونم نه توی یک قبر مشخص، بلکه توی یک قبر بی‌نام و نشون. دلیلش هم این بود که دیگه هیچ کس نتونه سراغ بدن هلن بره و یا دوباره جسدش رو دستکاری کنه. خب برای من بدترین بخش این پرونده این بود که کارل خیلی راحت از زندان آزاد شد و اتهاماش به خاطر اون قانون محدودیت زمانی لغو شدن. حالا اینجا رو داشته باشید، به جای اینکه همه ازش متنفر بشن، کلی آدم شروع کردن براش دلسوزی. کارل یک عالمه نامه دریافت میکرد، یه حالت فن میل که تو این نامه ها بهش میگفتن که کاری که تو کردی یه کار خیلی عاشقانه‌ای بوده، رمانتیک بوده، نشون دهنده وفاداری تو بوده، شور و شوق تو به اون عشق بوده. حتی زنهایی بودن که براش نامه های عاشقانه می نوشتن و خودشون رو به کارل پیشنهاد میدادن. بابا این آدم ریشش بوی جسد میده، این آدم منتالی و فیزیکی چرکه، آتیش کون کافره، بهش بها ندید. خود کارل زندگی نامش رو نوشته و یه جا یک بخشی از این زندگی نامه میگه که وقتی توی نوامبر 1940 بالاخره از زندان آزاد شدم، یک مرد خیلی تلخی بودم. به من اتهام زده بودن که به یک قبری تعرض کردم. به من اتهام زده بودن که من یک غولم، من یک هیولا در جامعه هستم. روزنامه ها پر شده بود از متن‌ها و داستان‌های جنجالی که من رو منحرف جنسی صدا می‌کردن. به من میگفتن من احضار کننده مردگانم، من یک دیوم و از تمام اینا بدتر این بود که جسد هلن رو از من گرفتن. در پرانتز بگم واقعیت اینه تمام این چیزهایی که مردم و رسانه ها داشتن بهش میگفتن همش حقیقت بود، چون خب دقیقاً تمام اون کارا رو کرده بود. حالا ادامه نوشته‌شو میخوام بهتون بگم. میگه من 64 سالم بود، شغلم رو از دست داده بودم، خونم رو از دست داده بودم و همه بر علیه من بودن. با تمام این حال و هوا برگشتم خونه و همون موقع بود که شروع کردم به گرفتن صدها نامه از سراسر دنیا. نامه هایی که من عقب‌تر بهتون گفتم حالت فن میل به وجود اومده بود و مثلا ازش تعریف و تقدیر میکردن و زنا قربون صدقش میرفتن و مردها تشویقش میکردن، میگفتن درود بر تو، تو واقعا عاشق واقعی بودی. و کارل میگه من اون موقع حس کردم که دوباره به زندگی برگشتم. میگه حتی هزاران نفر به دیدن من اومدن و با من صحبت کردن و میگفتن ما معتقدیم که تو هیچ جرمی مرتکب نشدی. اوکی، امیدوارم با جسد تک تکتون اینجوری رفتار شه. بعد از اینکه تب و تاب این داستان ها میخوابه، کارل چیکار میکنه؟ میره نزدیک خونه همسرش دوریس، همون زنی که حدود 10 سال پیش بدون هیچ حرفی، بدون هیچ نامه‌ای خیلی یهویی ترکش کرده بود و رفته بود. دوریس رو با بچه‌ها تنها گذاشته بود و رفته بود. و این رو داشته باشید تو خط زمانی که کارل داشت مدام به جسد هلن تعرض میکرد، تجاوز میکرد، جسدش رو دزدیده بود و کلا تو عالم خودش بود، یکی از دخترهاش بر اثر یک بیماری از دنیا رفته بود و اینقدر برای کارل اعضای خانواده‌اش و بچه‌هاش بی اهمیت بودن که اینو نفهمیده بود. یعنی بعد از 10 سال برگشته پیش زنش، گفته مثلا فلان بچه‌مون کو، گفته ساعت خواب اون چند سال پیش از دنیا رفت. کارل هم اینجوری بود که چه جالب، زمان زود میگذره ها دوریس. با وجود اینکه کارل زنش رو ول کرده بود، بچه‌هاش رو ول کرده بود به مدت 10 سال و یا حتی بیشتر از 10 سال، بگیم بیش از 10 سال بهتره، کلاً رفته بود پی زندگی خودش. دوریس دوباره شروع میکنه باهاش حرف زدن. میدونید فکر کنم قحطی مرد بود اون زمان، چون دوریس با وجود همه کارهایی که کارل کرده بود همچنان داشت حمایتش میکرد و این واقعا عجیبه. البته خب هیچ وقت برنگشتن که دوباره با هم زندگی کنن، ولی مثل 2 تا دوست خوب با هم در ارتباط بودن. کارل تا آخر عمرش تنها بود، دیگه با شخص دیگه‌ای وارد رابطه نشد. البته نمیشه گفت کاملا تنها بود، بیکاز یک عروسک تمام قد ساخته بود، دوباره شبیه به هلن. یادتونه عقب‌تر گفتیم یه سری دیت ماسک درست کرده بود از صورت هلن؟ خب این ماسک ها رو داشت.
و با یکی از همون ماسک ها دوباره یک صورت جدیدی میسازه با حالا بدن اون عروسک و اینا و یه حالتی که انگار هلن رو دوباره بازسازی میکنه. ولی این بار جسد نبود دیگه، همش پلاستیک و اشیا بود. این مجسمه دقیقاً هم توی همون ابعاد و سایز هلن بود و خب کارل تا آخر عمرش شب و روز کنار همین عروسک بود. کارل 3 جولای سال 1952 وقتی که 75 سالش بود میمیره و جسدش رو 3 هفته بعد از مرگش پیدا میکنن. بعضیا گفتن جسدش توی بغل همون عروسک شکل هلن بود، اما توی آگهی درگذشتش نوشته بودن که پشت پیانو روی زمین جسدش رو پیدا کرده بودن. به هر حال هر جوری که بوده، چه اگر پشت پیانو افتاده بوده رو زمین و 3 هفته بعد جسدش رو پیدا کردن، چه اگر واقعا کنار همون عروسک از دنیا رفته بود، مرگش هم به اندازه کل این کیس کریپی و عجیب بود. قبل از اینکه پرونده رو ببندیم، مثل روال همیشگی که توی این چنل داریم، چند لحظه راجع به قربانی امروزمون صحبت کنیم. هلن زنی جوان پر از زندگی، زیبایی و شخصیت بود که تنها توی 22 سالگی توسط بیماری که اون زمان درمانی براش نبود از دنیا رفت. اما جسدش به مدت سالها مورد تجاوز و بی احترامی قرار گرفت. ما امروز درباره هلن صحبت کردیم چون اون هم مثل هر انسان دیگه‌ای بعد از مرگ سزاوار عشق و احترام بود. یادش زنده و گرامی. اگر که دوست دارید بیشتر راجع به ماجرای کارل و کاری که با جسد هلن کرد بدونید و بخونید، کارل خودش یک زندگی نامه‌ای نوشته که عکسش رو براتون میذارم. کتابش کوتاه، خیلی طولانی نیست، ولی میدونید خوندنش یه حس عجیبی به آدم میده. اگر که واقعیت رو ندونید و این کتاب بخونید، حس میکنید که خب نویسنده یک آدم دیوونه است و این کتاب هم یک کتاب علمی تخیلیه. علم اون علم نه، یه علم دیگه. فهمیدید علمی تخیلی جایگزین چه کلمه‌ایه؟ ولی خب الان که داستان رو میدونید و این کتاب بخونید، تک تک جمله ها تو این کتاب براتون یک حال و هوای سرد و ترسناک پیدا میکنه، چون میدونید که همه اینا واقعیه. و همینطور این که به نظر من کارل خیلی یک طرفه و مظلومانه همه چیز رو توی این کتاب نوشته، در حالی که اون فقط یک پیرمرد بوجسد و یک کریپی سایکو بود که اصلا هم قابل دلسوزی نیست. و این بود پایان یکی از عجیب‌ترین پرونده هایی که من به عنوان کیس شماره 200 در نظر گرفتم. داستان زنی که حتی بعد از مرگش هم آرامش نداشت، چون یک پیرمرد وسواسی و بیمار 9 سال تمام جسدش رو به بازی گرفته بود. خب حالا اون چیز هیجان انگیزی که گفتم آخر پرونده میخوام بهتون بگم. از اونجایی که خیلی زیاد ازتون کامنت میگیرم که در رابطه با استایلی که انتخاب کردم میپرسید و احساس کردم که خیلیاتون به فشل و استایلینگ علاقه دارید و واقعیت هم اینه که من اکثر لباس هامو با حال و هوای اون پرونده ست میکنم. یعنی خیلی کم پیش میاد که رندم یک لباس رو بپوشم و ربط به پرونده نداشته باشه. ولی خب خیلی از شما شاید این ربط ها رو متوجه نشده باشید. برخیتون هم شدید، تو کامنت ها دیدم. دلیلش هم اینه که خب من خودم بهتون توضیح ندادم. خیلی وقتا من لباسمو با حال هوای پرونده ست کردم، خیلی وقتا با سالهایی که پرونده در جریانه. واسه همین تصمیم گرفتم روزهایی که همینجوری چجوری بگم شخماتیک در کمدمو باز نکردم و یه لباسی انتخاب کنم، روزهایی که دلیل انتخاب اون استایل یا لباس من اون کیسی بوده که داشتیم کاور میکردیم، در انتهای هر پرونده بهتون بگم دلیل انتخاب این لباس من چی بود، آیا اصلا این لباس ترند امسال هست یا نه، یا حتی چرا مثلا فلان لباس رو با اون یکی لباس ست کردم، که خب شما هم بتونید آیدیا داشته باشید، بتونید تیپای خوشگل بزنید، مثلا وقتی میخواید برید خرید، وقتی میخواید سفر کنید، وقتی میخواید برید مهمونی، و حتما از من یاد کنید. خب این بخش آخر ویدیوها از اینجا به بعد فکر میکنم زیاد به درد آقایون استریت نخوره، مگر اینکه کنجکاو باشن، کلا دوست داشته باشن ببینن، و یا اینکه بخوان برای پارتنرشون آیدیا داشته باشن که در آینده چه چیزی خرید کنن. anyway حالا بذارید استایل امروز رو بهتون بگم. بالا تنم تاپ نیست و در واقع بادی سوته. بچه‌ها من خیلی با بادی سوت راحتم. کلا هم توی سال 2025 که هستیم فشن رفته سمت لباس‌های ساده اما یکم فرم دار. دلیلش هم اینه که یک زمانی اگر خاطرتون باشه تا همین چند وقت پیش، و البته هنوزم اینا ترند هستن، ولی یک موج اوورسایز و لباس‌های گشاد خیلی ترند شد دیگه.
برای همین از یه جایی به بعد بعضیا هم دلشون تنگ شده بود برای لباسهایی که تنگ باشن یا خطوط بدن رو نشون بدن. اما خب الان هم دیگه دورانی نیست که شما خیلی جینگول و بینگول بپوشید. برای همین بادی سوت هایی که مینیمالن، ساده‌ان ولی شیکن خیلی معروف شدن. یه چیزی هم من در پرانتز بگم، بیشتر چیزهایی که من راجع به استایلی که انتخاب کردم میگم نظرات شخصی خودمه. اوکی، هیچ قانونی برای فشن وجود نداره. شما میتونید کت با بزرگتون رو با شلوار مان بزرگتون بپوشید و شبیه استایل گوچی شه و اینو جدی دارم میگم. پس یه وقت سوء تفاهم نشه که اوی ریتا داره قانون تعیین میکنه. نه، من فقط دارم نظرات شخصی خودم رو میگم و راجع به تیپ همون روزم صحبت میکنم. anyway، چرا بادی سوت انقدر معروف شده و خب خود منم چرا انقدر باش کامفورتبلم؟ مهمترین چیزش اینه که جمع نمیشم. وقتی دامن پاتون میکنید، وقتی شلوار میپوشید، هی لیز نمیخوره، میدونی؟ یا مثلا هی نمیزنه بیرون یا چین نمیخوره. کلا من با بادی سوت خیلی راحتم چون استایل رو تمیز نگه میداره. خب خیلی هم ترند شده. حالا بذارید من بلند شم که همین بادی سوت رو ببینید، هم شلوارمو، چون فکر میکنم نشسته خیلی معلوم نیست. اوکی، من پا شدم، یه ذره میام جلو دوربین. ببینید کنارش یه ذره چین داره. نمیدونم واقعا معلومه تو دوربین یا نه، ولی این ورش ساده است، این ورش یه ذره چین داره. همین یه کوچولو چین یه حالت قشنگی به بدن آدم میده. شلواری هم که پوشیدم دیگه دمپاهاشو نمیتونم واقعا بهتون نشون بدم. این دمپا گشاده است. دو تا جیب کیوت اینجا داره. یه چرخ بزنم براتون پشتش هم ببینید. حالا عکس کامل شلوار رو براتون اینجا میذارم. خب این جین فاق بلند فلره و جزو ترندهای بزرگ 2025. یه جورایی برگشته به نوستالژی دهه 70 و 90. یه استایلی که شما توی استریت فشن خیلی زیاد میبینید. حالا حداقل من که تو خیابونا خیلی دارم میبینم. در واقع هم توی استریت استایل هست، هم توی کالکشن های برندهای لاکچری. دلیلش هم اینه که مردم این روزها خیلی دنبال استایلی هستن که هم کلاسیک باشه و هم توش راحت باشن. بعد یه چیز دیگه که من از جین های فلر خیلی دوست دارم، پاها رو خیلی کشیده نشون میده. فاق بلندش هم شکمو تا حدی جمع میکنه. حالا اگر مثلا بعضیا کامفورتبل نیستن و دلشون میخواد شکمشون بیشتر تو باشه، من که مشکلی با شکم ندارم و همیشه وقتی کلی هم غذا میخورم شکمو میدم بیرون و یه دو تام روش میزنم. بعد الان خواهشاً نیایید تو کامنت ها بگید تو لاغری، تو که شکم نداری. چرا؟ من اینو تو اینستاگرامم گفتم. اگر تو اینستاگرام نیستید احتمالاً میس کردید، ولی الان باز اینجا میگم. من یک هفته 10 روز 5 روز قبل از پریودم شکمم اینقدر میشه. قشنگ یکی ببینه و ندونه فکر میکنه من 6 ماه حامله‌ام و کاملا طبیعی بدنه. یا مثلا وقتی که غذا توپل میخورم چون شکمم میاد جلو، ولی دوست دارم. شکم قشنگه. هر موقع که احساس بدی بهتون دست داد شکماتون رو تو آینه دیدید، یادتون بیاد که یک ریتایی هست که عاشق شکماتونه. حالا دوباره برگردیم به این شلواره. به خاطر تمام چیزهایی که گفتم، خیلی از بلاگرها یا حتی سلبریتی‌ها دارن دوباره توی تیپ‌های کژوال و مثلا کلا استایل روزمرهشون دنبال همچین شلواری میرن. خب حالا چی شد که من این دوتا تیکه رو انتخاب کردم برای کیس امروز؟ گفتم بهتون این بادی سوت قرمزه یه مدلی جذبه، یه حالتیه که انگار بافت و فرم بدن رو نشون میده. خب رنگش هم که قرمزه. قرمز رو ما به چه چیزهایی میشناسیم؟ خطر، هیجان و عشق. این مدل جذب بودنش، این که بافت و فرم بدن رو نشون میده، یه جورایی شبیه به همون کارهایی بودش که کارل داشت با بدن هلن میکرد. با تک تک بافت های بدن هلن، با فرم بدنی که هلن داشت. میخواست حتی فرم بده یه جایی به بدن هلن، اگر یادتون باشه. از اون طرف به نظرم رنگ قرمز خیلی میخورد به این کیس. حس‌هایی که ما توی این پرونده دیدیم، یک فضای تاریک، پرتنش، یک آدمی که وسواس بیمارگونه داشت و اسم این وسواس بیمارگونه رو گذاشته بود عشق. از اون طرف برای بالانس کردنش این جین فاق بلند فلر رو انتخاب کردم و روشنم هست رنگش، چون برعکس این بادی سوتی که دایرکته و قرمزه و داره جیغ میزنه که آی من قرمزم و اصلا برای همین من عاشق رنگ قرمزم. ولی حالا anyway، این شلواری که پوشیدم یه جورایی ظاهر روزمره رو داره. میدونید خیلی نوتیسیبل نیست، خیلی جلب توجه نمیکنه. همون ظاهری که خیلی از شخصیت‌های این پرونده داشتن. آدم‌هایی با استایل‌های ساده، با تیپ‌های عادی توی خیابون‌ها، ولی کسایی که پشت ظاهرشون رفتار عجیب بود.
آدمایی که داستانهای تاریک داشتن مثل خود کارل و یا آدمایی که ظاهر بسیار نرمالی داشتن اما با یک آتشی صف کشیده بودن تا جسد هلن رو ببینن. آدمایی که وقتی شما تو خیابون نگاهشون میکنید نمیتونید حدس بزنید که اوکی مثلا فلانی ممکنه جزو همون چند هزار نفری باشه که صف کشیده بود تا یک جسد رو ببینه. با خودتون میگید این که یه آدم معمولیه مثل هزاران آدمی که من دارم تو خیابون میبینم. و این همون وایبی بود که این شلوار بهم میداد. حالا جالبه بدونید خود فلرجین یه جور نماد رهایی و اعتراض هم هست. ریشش هم به دهه 70 برمیگرده. دورانی که پر از شورش، اعتراض، تغییر و خب آزادی بود. و ما باز هم این اعتراض و تغییر رو راجع به این کیس دیدیم. تو خود خط زمانی کیس نه، ولی الان ما میدونیم اگر یک نفر با جسد چنین کارهایی بکنه به راحتی کارل نمیتونه فرار کنه. تغییر به وجود اومده توی حکم‌ها. خلاصه اینم از پرونده امروز، اینم از دلیل انتخاب تیپم. از این به بعد همین روند رو پیش میبریم. میگم اگر که من اون لباسم رو مخصوص اون کیس انتخاب کرده باشم، چون هر از گاهی هم حوصله ندارم یا وقت ندارم یا وایب اون پرونده یه جوریه که من لباسی واقعا براش ندارم و خب همینطوری یه چیزی میپوشم. اما اون کیس هایی که من به خاطر داستان میرم یک لباس رو انتخاب میکنم حتما میام براتون میگم. چارلی امروز همش خواب بود، نه کم نشست، به خاطر اینکه بردمش بیرون صبح. امروز زرنگی کردم. 10 دقیقه زودتر از آلارمم بیدار شدم. 10 دقیقه نه، یه ربع، یعنی آلارمم 6 و ربع میخواست زنگ بزنه، من 6 بیدار شدم. بعد دیگه قشنگ سر حال کافیمو خوردم، سیگارمو کشیدم، صبحونمو خوردم و بچه رو بردم بیرون. الان واسه همین انرژی نداره، خیلی خسته است. همینم لطف کرد و اومده اینجا خوابیده. چارلی مامان میدونی همه خیلی اوی فوش قربونت برم من. میدونی همه خیلی دوستت دارن؟ میدونی که خیلی همه قربون صدقت میرن؟ آها راستی اینم ربیتیشه. قبل از اینکه پرونده رو شروع کنم آورد به خودش انداخت پایین، بعد گفتم شاید میخواد بذارتش بالا، دیگه براش گذاشتم کنارش. ربیتی داره چارلی سواری میکنه. را برو چارلی. ربیتی کله چارلی رو بوس کن. کلافه شد. مرسی از اینکه تا اینجا من همراه بودید. حتما برام کامنت بذارید. مرسی از همه لایکاتون، مرسی از همه حمایتاتون. به زودی با پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا